روش بهتر چیه؟ کسی اینجا با سیفتی نت کار کرده؟ جزو API گوگل هست. سیفتی نت همین دو سه سال اخیر اداره شد. از ریکپچر استفاده کردین تا حالا رو اپلیکیشناتون؟ گوگل ریکپچر. اگه استفاده کرده باشید مثلا یکی از API هایی که توی مجموعه سیفتی نت هست ریکپچر است. ولی ما باهاش کاری نداریم. یه مجموعه سرویسی داره که حالا صفحه‌شو باز می‌کنم با هم ببینیم به نام اتستیشن، سرویس تصدیق. تصدیق رسالتی هست اسمی که آدم خوش می‌خواد. یکی از کارهای اولیه‌ای که می‌کنه، حالا شاید اولش به نظر برسه به موضوع ما مربوط نیست، این هستش که میاد می‌دونید که اندروید که توسط گوگل منتشر میشه، اندروید AOSP یا اوپن سورس، قرار نیست رو هر نوع دیوایسی کار بکنه. گوگل اومده یه چیزی بداده به نام کامپتیبیلیتی سویت، درسته؟ که مجموعه مشخصه هایی هست یک دیوایسی که قرار اندروید رو اجرا بکنه بایستی پشتیبانی بکنه. سندش هم مثلا 200 صفحه هست و میبینید سندش رو میتونید بگید مثلا هر نسخه از اندرویدی مشخصه ها رو منتشر بکنه. من خیلی دیگه وارد داشته میشم چون خودتون همین الان سرش بکنید تو صفحه اندروید پروژکت میبینید. یه چیزی که وجود داره، هدف اولیه گوگل این بوده مطمئن بشه این اندرویده، نه اپ شما فعلا، این اندرویدی که داره اجرا میشه روی دیوایس کامپتیبل داره اجرا میشه. مگه ممکنه چیز دیگه ای؟ بله ممکنه. مثلا اگه شما بدین یه کاستوم رام نصب کنید، ممکنه اندروید رو بتونید روی دیوایسی که اصلا مورد تایید گوگل نیست هم اجرا کنید. کافیه سورس رو بگیرید بیلد کنید و بلد باشید که این دستوری رو انجام بدید. خب گوگل میگه من تو اکوسیستم خودم تو پلی مارکت خیلی از این موضوع خوشم نمیاد، به دلایلی که قبلش گفتیم، ملویر ها و تحرکات خیلی خطرناکی که اپا دارن. بنابراین یه هدف اولش اینه که سی تی اس، همون کامپتیبیلیتی سویت تستینگ رو انجام بده و میاد در واقع از طریق API. این API آنلاین هست دوستان، یعنی اگه بخواید از سیفتی نت استفاده بکنید تو اپلیکیشناتون باید برید تو کنسول دیولپر گوگل یه کردنشیال بگیرید، یه API توکن بگیرید، اینو بذارید توی اپتون، پلی سرویسز باشه، از یه ورژنی به بالاتر هم بعضی فیچرها فعال هست روی دیوایستون که الان میگم دیگه، الان خدا رو همه رو سریع مرور میکنیم و بعد میتونید از این API استفاده بکنید. اما چجوری کار میکنن با هم ببینیم. قبلش بگم دوستان، این روش از روش قبل بهتر هست و پیچیدگی بیشتری داره و روش کلا جذابیه، ولی مشکلات خودش رو داره و در نهایت اگه یه آدمی واقعا توانایی شده داشته باشه این هم میتونه بایپس کنه. من هیچ روش قطعی نمیتونم اداره بدم، من دقیقا ببخش قسمت نامید کننده اداره بنده این هست. خب سریع بگذاریم ازش بدم که من نشون بدم این مراحل رو ببینید. الان شماره دو زرش ببخشید اشتباه، از شماره دو بخونیم. شماره دو سیفتی نت استیشن API چیکار میکنه؟ یه کتابخونه است که داخل پلی سرویسز، پس باید روی دیوایسی که پلی سرویسز روش وجود داره اپ شما یه دیپندنسی داشته باشه و اون صدا بزن. یه درخواست تو این درخواستی که اپ شما به اتستیشن روی دیوایستون میفرسته، بذارید از روی تصویر نشون بدیم خیلی بهتر. شماره یک اپلیکیشن شما که روی اون دیوایس داره اجرا میشه یه درخواست میده به این کتابخونه. دو تا چیز رو باید بهش پاس بده. یکی API توکنی هستش که شما تو داشبورد گرفتین، الان نشونتون میدم، الان خودتون میدونید. API که گرفتید باید توی اپتون یه جایی بذارید دیگه. اونم یه محافظتایی براش هست، از پلی سرویسز 13 به بعد یه سرویسی هست که از اون API توکن محافظت کنه در مقابل حملات مهندسی معکوس. چون اگه اونو به دست بیاره بالاخره یه ذره ریسکش بیشتره. دومین چیزی که باید بفرستید پاس بدید چیه؟ نانس. نانس کسی میدونه چیه؟ نانس توی رمزنگاری یه رشته رندوم بی‌معناست، معمولاً تصادفی میتونه باشه میتونه نباشه، که ما برای اینکه جلوی حملات ریپلی رو بگیریم ازش استفاده میکنیم. حملات ریپلی چجوری هستن؟ فرض کنیم تو شبکه شما دو تا نود با هم دارن حرف میزنن و روی کانال امنیه، یکی این وسط داره استراق سم میکنه، درسته نمیفهمه که این دوتا با هم چی میگن ولی میتونه پکت رو بگیره و این همونو بفرسته. گیرنده فکر میکنه که فرستنده واقعی رو داره میفرسته، بهم میگن ریپلی اتک. مثلا فرض بکنید شما میدونید که این ریکوست اولیه که اپ میفرسته پسورد توشه، درسته نمیتونید پسورد رو SSL کنوت کنید ولی اونو کپچر میکنید، نگران میدارید یه ساعت بعد که خودتون تو اپ خودتون میخواییم بفرستید این همونو میفرستید به سرور، سرور رو شما یک اکسس توکن میده. این ریپلی اتک. برای جلوگیری از این یه مکانیزم وجود داره که میگن نانس بذارید. حالا این نانس میتونه یه چیز تصادفی باشه. چه جوری کار میکنه؟ اون فرستنده میاد یه نانس تولید میکنه که خودش میدونه چی. میذاره روی ریکوستش، میفرسته به سرور. سرور وقتی نانس رو دریافت کرد،
و جواب داد اون نانس رو برای مدت زمان مشخصی نگه میده. این مدت زمان مشخص عدد ثابتی نیست، یک سال یا یک سال بستگی به ریسک داره. زمانی که اون مهاجمی که اون وسط هست دوباره درخواست رو میفرسته، چون پیغام حاوی اون نانس هست، گیرنده با اون لوکاپ تیبلی که نانس ها رو توش استور کرده کامپیر میکنه، میفهمه که این یه حمله است. البته ممکنه لزوما حمله نباشه، ممکنه مثلا مثل این صفحات وب دیدید رفرش میکنید پست بک میشه اینطوری، ولی معمولا تو اپ ها این اتفاق نمیافته دیگه. یعنی شما اگه خودتون تو اپتون مکانیزم ریتری کردن یعنی ریپیت کردن رو داشته باشین، مثلا تو شبکه تایم اوت دارین ریکوست رفته سرور جواب نداده، این دکمه گذاشتین تکرار، تو کاربر اونو میزنه، شما پشت این تکرار کدی نوشتید که هر بار یه نانس جدید میفرسته، پس اپلیکیشن شما مرتکب این اشتباه نمیشه که نانس تکراری رو بفرسته. و توی میشه گفت موبایل اپلیکیشن ها که با سرور حرف میزنن همیشه حمله است. این نانس اینجا هم کاربرد داره اما شبکه در کار نیست، فعلا اپ شما داره با اون کتابخونه رو همون سیستم عامل داره حرف میزنه، پس نانس هم میده. وقتی نانس رو گرفت سرور کلاینت، اون کلاینت لایبرری سیفتینه، با سرور گوگل، سرور اتستیشن که یه دومینی هست اگه اشتباه نکنم attest.android.com ارتباط برقرار میکنه، ولی قبلش فقط اون دیتای شما نیست، شروع میکنه از دیوایس شما یه سری اطلاعات گرفتن، از جمله چیا؟ میگه این CTS compatible هست یا نه، مشخصات دیوایس، نوع دیوایستون، نمیدونم اطلاعات از سخت افزار، همه اینا رو میگیره. یه کار دیگر میکنه، میاد از کیستورتون هم یه هش میگیره، یعنی اون اپی که اینو صدا زده ازشون دایجستشون هششو میگیره و همه رو میفرسته به سرور گوگل. سرور گوگل وقتی این اطلاعات رو پردازش میکنه چک میکنه ببینه این دیوایس پس میکنه این تست رو یا نه، چون خودش میدونه چه دیوایسایی پس میکنه چه دیوایسایی پس نمیکنه. API توکن شما رو هم که بهش پاس دادیدم چک میکنه که مطمئن بشه اپ درستی داره اون API توکن، یعنی سرویس اصلا فعال شد. ببینید سرویس بای دیفالت فری هست و در روز شما میتونید 10000 تا ریکوست بزنید و من جایی ندیدم که نوشته باشه مثلا از این قدر به بیشتر و پول بدید، ولی نوشته اگر شما بیش از 10000 درخواست در روز داشته باشین، درخواست منظور این ریکوستی هستش که توی شماره 2 داره میده، اگر بیشتر از 10000 تا دارین درخواستتون تو داشبورد گوگل بزنید، میگه ظرف 2 یا 3 روز ما بسته به میزان درخواست مورد نظر شما کد اون رو ارائه میکنیم و شما میتونید بیشتر از اونم درخواست بزنید. من سقفشو نمیدونم چقدره. نکته ای که اینجا هست اینه که نیاز نیست ما هر کاری بخوایم انجام بدیم یه درخواست بزنیم، مثلا میتونیم نیم ساعت یه بار تو اپمون توی ترد جدای این کار انجام بدیم. این نکته ای که هست چیه؟ حالا شما استادید دیگه، من ببخشید میگم مسلما بهترین کار اینه که این کار ایسینک انجام بدیم. چرا؟ چون اگه شما سینک این کارو بکنید ممکنه این ارتباط شبکه‌ای به دلیل تحریمی که تو کشور عزیزمون وجود داره یه وقت مثلا تایم اوت بود، این کاری نمیدونم چه جوری ممکنه اتفاق بیفته، بعد چی میشه؟ اکتیویتی شما بلاک میشه و مثلا یو آی به هم میریزه و داستان دیگه که من دیگه نگم. خب اصلا ممکنه تو آمریکا شما حتی این اتفاق بیفته، یه لحظه شبکه کاربر قطع. به خاطر همین این چیکار میکنه؟ شما وقتی این صدا میزنید ایسینک صدا میزنید و دو تا کال بک متد مشخص میکنید، unsuccess unfailure. زمانی که این بفرسته جواب بیاد موفقیت آمیز باشه، موفقیت آمیز ها نه اینکه ولیدیت شده، نه هنوز به ولیدیشن نرسیدیم، یعنی ریکوست رفته گوگل هم جواب داد، حالا میگم جوابش چیه. وقتی جواب رو داد مرحله 3 شما unsuccessتون صدا زده میشه، اگه فیل شده باشه unfailureتون، بعد میتونید نسبت بهش واکنش نشون بدید، مثلا تو unfailure ریپیت میکنید دوباره، اگه تو ترد اصلیتون باشه بلاک میشید و این چیز جالبی نیست. من ولی تو این قسمت چون دیگه هیچ تسلطی ندارم بیشتر از این ببخشید وارد نمیشم. بعد که این کار کردید شما تو جواب یه چیزی دریافت میکنید که یک JWT توکن هست، JWT که همه دوستان میتونن، یه انکودینگ جیسونیه که روش امضای دیجیتالی هست، حالا ساختارش هم میگم مثلا شبیه به چی، و بعد اون رو برمیدارید چیکار میکنید؟ میفرستید به بکند خودتون، پس یک کدی هم باید تو بکند باشه. خوشبختانه گوگل کد کلاینت و بکند اینو کامل گذاشته، کد کلاینتش که جاوا، حالا ریپوشو میبینیم، کد بکندش جاوا و سی شارپ بشه گذاشته، آقا بقیه زبونا هم میشه پیاده سازی کرد دیگه، حالا اینا دیگه زحمتشو به خودشون نداره. این شما این توکنی که دریافت کردین تو ریسپانس تو مرحله 3 رو در واقع این لایبرری به اپتون برمیگردونه از طریق کالبک و کالبک شما رو پاس میده به بکند خودتون، بکند خودتون اگه اوکی بود یه اوکی میده یا حالا هر کاری که دوست دارید میکنید، اگه اوکی نبود
بازم هر کاری که دوست دارید انجام میدید. در نتیجه اینکه میتونید اینجا چرا این سرویس اینجوری کار میکنه؟ سوال این هست، این چی کار هست این هست؟ که فقط آره ببینید ما چه آفلاین چه آنلاین تو روش قبلی دو تا مؤلفه داریم، کلاینت سرور، درسته؟ این برای اون درخواست میده میگه اوکی یا نوکیه، اونم میگه بله اوکی. خب از اونجایی که هیچ ماسپندی نمیگه ماستمن ترشه، اینا با هم دیگه خوب برقرار میکنن ارتباطو، همه چی اوکی و اون هکر هم اومده دستکاری کرد و همه چیزا رو بایپاس کرد. یه نکته ای که هست اینه که این مؤلفه اضافیه باعث میشه مهاجم ما دچار مسئله بشه. البته معنیش این نیست که کسی نمیتونه اینو بایپاس کنه. به نظرتون اگه کسی بخواد این مکانیزم رو بایپاس کنه، میریم جلوتر بیشتر در موردش میفهمیم. کجا باید دست بذاره؟ 10 دقیقه بیشتر وقت نداریم، من مجبورم ببخشید بقیه‌اش خیلی سریع بره. کجا باید دستکاری کنه؟ اینجا. آره تو همه مراحل میشه خیلی کار کرد. مثلا تو این ارتباط توکن شما با سرور میتونه هایجک کرد، تو این ارتباط بین اینا میشه هایجک کرد، بین گوگل و اینا اگه بشه هایجک کرد میشه یه کاری کرد. ولی اگه بخواد عملا اطلاعات غلط بده، مثلا دیوایس روته، وقتی این لایبرری میاد چک بکنه ببینه دیوایس روته یا نه، یه جور بهش بفهمونه که نه روت نیست. یه اپلیکیشن معروفی هست این کارو میکنه، ماجیسک، استفاده کردین؟ اپلیکیشن از اینش که فیلم تو پلی استور که نیستن هیچ کدومشون، یعنی همشون متفرقن. مجلس مثلا میاد اینو بایپاس کنه. حتی آخرین نسخه اتستیشن رو من تست نکردم، ولی قبلا چون 2-3 سال ارائه شده میاد و مثلا مجلس که روت بودن دیوایس رو از این مخفی میکنه و اینو گول میزنه، بایپاس میشه. ولی بقیه چیزا سر جای خودشون میمونه. و میگم هم چه ربطی به جعل شدن اپلیکیشن های ما داره؟ البته خودتون احتمالاً حد زدید چون تو جواب یه کارایی میکنی. خب سریع بریم با هم دیگه ببینیم. من این قسمت ها رو از رو فقط عکس نشون بدم. ببینید این مرحله اول گرفتن API هست. شما میایید اینجا، این داشبورده هست، اینجا یک کردنشیال جدید ایجاد میکنید برای پروژهتون، این هم API توکنتونه، کپیش میکنید میذارید تو اپتون، مثلا تو مانیفست، توی ریسورس یه جا API توکنتون هست، اونجا قرار میشه. دقیقا تو سمپل همه اینا هست، یه رشته رندوم. بعد از کنم خدمتتون برگردیم تو اسلاید، چون واقعا زمان کوتاه مراحل رو نمیگم. خب از کنم خدمتتون این اولین کدیه که شما می‌نویسید. قبل از اینکه بخواید API اتستیشن از اون کتابخونه صدا بزنید، بعد ورژن گوگل پلی سرویسز رو چک کنید که اولا مطمئن بشید که فیچرهایی که می‌خواید وجود داره. ببینید این متد رو اگر صدا بزنید شما چک میکنه که سیفتی نت روی دیوایس شما فعال هست یا نه، قابل استفاده است یا نه، در واقع نه، بس روی ورژن پلی سرویسز بود. و اگه بود این کار انجام میدید و نبود که هیچ، بعد پلی سرویسز آپدیت چه اگه امکانش هست. من امکان استفاده از این چیز میشه به ارائه تمام، ولی اگه ادامه داده حالا ما بقیهشون میگه که اگه نسخه 13 به بالاست پلی سرویسز شما یه سری فیچرهایی دارید. یکی از این فیچرها یه API است که رستریکت میکنه دسترسی به API توکن شما رو. یعنی یکی از دغدغه‌ها اینه. اگه یکی برداره اپ مال مهندسی مرکز کنه API توکن ما رو برداره، میتونه ازش سوء استفاده بکنه، حالت عادی آره. اگه پلی سرویس 13 باشه و شما بیاید چکش بکنید که این هست، خودش به صورت اتوماتیک از API توکن شما تا جایی که بشه محافظت می‌کنه. اینا شاید یکی از مسائلی هستش که باید بهش پاسخ میده. دیگه چیکار می‌کنید؟ خب تا اینجا ما پلی سرویسز رو چک کردیم، همه چی فرض کنیم اوکیه، یه ریکوست به اون کتابخونه می‌زنیم. اون ریکوست گفتم دو تا چیز باید بهش بدید، API توکن که گذاشتیم، یکی هم نانسه که نانس رو باید تولید کنیم. برای تولید نانس رو سن روش زیاده، مثلا میتونید تایم استمپ تولید کنید، تایم استمپ رو بفرستید. ولی یه توصیه بکنم، اگه میتونید نانستون توش یه اطلاعاتی باشه، حالا انکریپت شده است انکریپت نشده است، هر جور که است، یه اطلاعاتی باشه که با ریکوئستی که بعداً به بکندتون می‌خواید تو جواب بفرستید ارتباط داشته باشه. حالا بعداً میگم چرا. عرض کنم خدمتتون که این نانس رو تولید کردین، دقت بکنید نباید شما ریکوئست تکراری با یه نانس بزنید. هر ریکوئستی که می‌فرستید باید یه نانس جدید داشته باشه. این نکتهش خیلی مهم بود. عرض کنم خدمتتون بعد زمانی که این ریکوئست رو زدین میاد و حالا دو سه تا لاکار من پیشنهاد دادم. یکی اینکه شما توی بازی زمانی این ریکوست رو بزنید، مثلا کاربر داره کار بکنید توی تریدی تو بک‌گراند، بریم بگیم اتستیشن رو چک،
یه تعداد باز میکنید، شروع میکنید تو بک‌گراند این کارو تست کردن، هر موقع هم جوابش اومد تست میکنید، بعد بهش واکنش نشون میدید نسبت به جوابش. یا اینکه میتونید این کار رو اجازهشو بذارید به عهده سرور، یعنی زمانی که ریکوست زدید به سرور، سرور تو جواب یه چیز ریسپانسی به کلاینت بگه، بگه که شما اولین اتستیشن رو صدا بزن، جوابشو بگیر، بعد من ریکوست بعدی بزن تا من به تو اون سرویسی رو که می‌خواستی بدم. مثلا توی کار حساسی همین کارا میشه. نانسو که تولید کردی، نانسوتون باید یه چیز 16 بایتی باشه، یعنی 128 بیت. نانسو تولید می‌کنید و عرض کنم خدمتتون که تو این کد ایسینکی که می‌بینید می‌فرستید که من توضیح دادم دو تا کال بک متد آن ساکسس و آن فیلیر داده، دو تا لیسنر و بلاخ. خب هر چی لازمه من نگه دارم بفهمید. من چون فرضم اینه که کدا رو مراجعه می‌کنید خودتون بهش چیز می‌کنید. حالا نکتهش چیه؟ اینجا یه دونه متد از سیفتی نت گت کلاینت اتست نانس و API کی رو بهش پاس میده، جوابش دیگه مشخصه، نکته خاصی نیست، یه سری اکسپشن نیست. خب این کتابخونه اگر جواب رو داد به گوگل، جواب رو دریافت کرد، موفقیت آمیز بود آن ساکسس و نبود آن فیلیر رو صدا میزنه و این اتفاقی است که ممکنه بیفته. ببینید قبلا دیده شده تو پیاده سازی این یه اشتباهات مرتکب شده. اپلیکیشن ریکوست رو داده به کتابخونه، اون با گوگل ارتباط برقرار کرده، جواب گرفته، بعد به سرورش نداده که اینو چک کنه، خودش آفلاین رو اپ چک کرده ریسپانس اتستیشن رو. این یک خطای طراحی است دوستان، از این پرهیز کنید. یکی از نکاتی که تو چک لیست پیاده سازی سرویس تصدیق رسالت گوگل هست این هست، مطلقاً بررسی جوابی که از گوگل دریافت می‌کنید که توکن جی دبلیو تی است رو روی اپ انجام ندید. مثل این حتما بفرستینش روی بکندتون، تو بکند انجام بدید و اگه اوکی بود سرویس بدید به طرف، نبود به خطا بدید. بهتر ببینید این جاهایی که بنفشه جاهایی است که میشه حمله انجام داد. من تو این دیاگرام اینا رو آوردم، میتونید بفهمید چرا این قبلی اشتباهه، این دیزاین فلوه و این روشی که میگم چرا اپ نباید این کار انجام میشه. خب درستش چیه؟ ما برای اینکه اینا در واقع چیز بکنیم، تو جواب وقتی دریافت کردیم یه بذارید این جوابی هست که مثلا دریافت میکنید شما. ببینید این چیزیه که دریافت میکنید، یه تایم استم، یه نانسی که شما فرستادین تو جواب برای شما برمیگردین، چون شما ممکنه تعداد زیادی کال انجام داده باشین، میخواییم بدونیم که این جواب کدوم فراخوانی شما بوده، دقیقا همون نانس رو براتون برگردون. پس نانس شما باید استیتش نگه داده میشه. دیگه چی به شما میده؟ اسم برنامه‌ای که فراخوانی کننده است، اسم برنامه شما و سیگنچر اپتون و دو تا پارامتر دیگه که CTS compatible هست، یعنی مطابق با اون سویت گوگل هست دیوایستون، یعنی مربوط به دیوایس، و این بیسیک اینتگریتی هم مربوط به دیوایستون، دیوایس روت نیست، رام کاستوم نداره، دستکاری نشده، دسترسی غیر مجاز روش نیست و خیلی تستای دیگه که دو تا مقدار طول خاصه ولی تو جدول بیشتر از ایناست. بذارید من سریع اینم یه چیزی بهتون نشون بدم بعدا شما ببینیدش. بذارید من یه دونه مسیج کاملا چیز براتون نشون بدم. خب بریم توی سایت JWT.io. من یه نمونه توکن واقعی دارم از ببینید اینه. تو پیاده سازی هم ببینید چیز یه همچین چیز توکنی سمت چپ رو اگر ببینید، توکن JWT میدونید دیگه سه بخشه، هدر، پیلود، هدر، پیلود و سیگنچر. سیگنچر با کلید خصوصی گوگله و کلید عمومی که کجاست؟ هدر رو ببینید، یه فیلدی هست به نام X5C. تو این دو تا کلید عمومی هست که یکیش مربوط به لیفه یا در واقع سرتیفیکیت نهایی که رو دومین گوگله و بالایشون CA که اونو صادر کرده. قبلا تو بحث سرتیفیکیت پین در مورد صحبت کردم، دوستانی هم که میدونن این سلسله مراتب رو اینا رو دو تا کلید عمومی گذاشته. برای چی کلید عمومی به شما میده؟ که میگه اگه میخوای سیگنچر این توکن رو چک بکنی با این کلید عمومی چکش کن. چرا باید سیگنچر رو چک بکنیم؟ سیگنچر همه دوستان مکانیزمش رو میدونن. سیگنچر یعنی که امضای دیجیتالی، چیزی است که قراره با خودش انکارناپذیری به همراه بیاره. یعنی چی؟ یعنی من یه کلید خصوصی دارم، یه مسیجی رو باهاش امضا میکنم با کلید خصوصی به شما میدم، شما با کلید عمومی معادل من اونو وریفای میکنید که بفهمید من بودم و به غیر از من که کلید خصوصی دارم هیچ کس دیگه‌ای نمیتونه امضا بزنه. دقیقاً مثل امضای خودتون میمونه ولی با درجه امنیت خیلی بیشتر. همون کاری که دقیقا موقع ساین کردن اپاتون انجام میدید، کلید خصوصی که تو کی استورتون هست شما دارید، شما فقط پابلیشر اپی، همون مکانیزم. اینجا این کلید عمومی به شما میده که تو لانتایم بتونید
اعتبار توکن رو چک بکنید. دیگه چی توش هست؟ نانس و بقیه پارامترها. شما این توکنی رو که دریافت کردین، یعنی تو اون کالبک متد تو اپتون روی ریکوستتون میفرستید برای سرور. من توی کدای سمت سرور رو مرور نمی‌کنم. خودتون لطفاً اگه علاقمند هستید ببینید. سمت سرور میارید با استفاده از اون کلید عمومی. اول توکن رو چک می‌کنید که واقعاً گوگلین رو داده باشه، نه یک مهاجمی که این وسط اومده جعل کرده خودش رو. مرحله بعد اگه امضا معتبر بود، این پارامترهای داخل اینو چک می‌کنید. خب چجوری می‌فهمیم اپی که یوزر داره استفاده می‌کنه اپ دستگاه شده ای نیست؟ اون فیلدی که مربوط به API Digest شادیمس 56 هستش رو چک می‌کنیم. با اون دایجستی که خودتون دارید، تشی که از اپتون دارید، خودتون می‌دونید دیگه. کامپیرش کنید سمت سرور. اگه یکی بود، داره نسخه اصلی استفاده می‌کنه. اگه یکی نبود، می‌فهمید نسخه دستگاه شده است و متناسب با اون باید یه واکنشی نشون بدید. مثلا به کاربر یه سرویس نمی‌دین، میندازنش بیرون، یه هشدار به ادمینستراتور می‌دین، آی پی طرف نمی‌دونم، لاگ می‌زنید و خیلی کارهای دیگه. این چیزیه که اتفاق می‌افته. و من ببخشید چند تا اسلاید آخر رو هم سریع تمامش بکنم. این جدوله اون دو تا فیلدی رو که ما گفتیم در مورد فیلد CTS Profile Match و Basic Integrity تو این جدوله توضیح میده که اینا ولیوهاشون چه معنی داره. مثلا اگه true باشه یعنی چی، false باشه یعنی چی، و شما نسبت بهش میتونید واکنش نشون بدید. ایرورهایی که ممکنه حین فراخوانی یا تو ریسپانس سرور، ریسپانس گوگل به شما اتفاق بیفته اینجا هست. و یه سری توصیه هم هست که چجوری اگر این سرویس رو اینتگریت میشید باهاش مطمئن بشید که فالس پوزیتیو نداشته باشه. فالس پوزیتیو هم توی پزشکی هست، توی امنیت هم هست. یعنی زمانی که یک تشخیص اشتباه داده بشه، به اشتباه تشخیص داده بشه مشکلی هست و دیوایس میگه سعی بکنید مثلا لاک بوتلودر رو ندارین، از یه رامی استفاده بکنید که دستگاه شده نیست، بوتلودرش باز نیست و چیزایی. خب من فکر میکنم دیگه بقیه اینا میشه صرف نظر کرد و خودتون اگر علاقمند بودید فکر میکنم چیز میکنم. یه چند تا پلاگین هم برای دوستانی که ممکنه نیتیف کد نزنن آخرش معرفی کردیم، برای فلاتر، کوردوبا، ریاکت و چیزا. تو ببخشید من احتمالا بر عمده دوستان نیتیف هم و این موضوع خیلی حیثیتیه، من معذرت میخوام اینجا گفتم اینا، ولی خب حالا شاید تو جمع یکی از دوستان بود. این 6 تا اشکال بدون اینکه واردش بشیم مسئله هایی هستش که شما توی سرویس اتستیشن گوگل ممکنه باش بر بخورید. اگه دوستان علاقمند بودن اینا رو میتونن سرچ بکنن یا حالا با هم در ارتباط باشیم در موردشون اگه کسی علاقمند بود. ولی در کل روش خوبی است دوستان و در این حال فعلا باز تحریمی روش وجود نداره، پیاده سازیش چندان سخت نیست و حداقل دیوایس هایی که از ورژن بالایی از اندروید برخوردارن روش مطمئنی هست نسبتا و دور زدنش هم خیلی سخت. چون به هر کتابخونه گوگل هست، پلی سرویسز و مهندسی مخصوص سخت. من عذرخواهی میکنم از همه اگر خسته شدید. ببخشید من فکر کنم وقتمونم تمام، احتمالا بیرون اگر سوال چیزی باشه باید بپرسم. ولی من در سوال هستم. یه سوال کوتاه در 5 تا 6 سوال دارم. سلام حسن باشید. مواصل بپرسم اسکرات که دوستان مطرح کردن روی کد رسمانی هم تاثیر گذاره، چون بحث هستی توی حالا ریورس میبینید و حالا دستگاهی کردن کد و عملا معلوم میشه که کد رسمانی یه بخش رو کاربر اضافه میکنه تو کد رسمانی و میگیره. مثلا ببینید بیت پروسس رو ببینید شما معمولا تبدیل کد اسمالی بعد از آبفوسکیشن اکثر مثلا پروگار رو اگه مثال بزنم معمولا تأثیری روی دگزگارده توی اسمالی نه که بگیم نداره، این جمله اشتباهیست. منظورم اینه که باعث نمیشه که انقدر مبهمسازی اتفاق بیفته که اصلا طرف مهاجمه کلن نفهمه. ببینید اگه خودتون میخواید همچین کاری انجام بدین سریع بگم، کد جاوا رو که دیکامپایل کردید حتی اگه آبفوسکیت شده بود بخونید، با کیورد دنبال چیزایی که میخواین بگردید باشید. مثلا اگه میخواین بدونید که روت بودن رو چجوری میشه دور زد، برید کد اسکاتیا و هم روت بیر رو بخونید، میبینید یه سری پکیج ها، یه سری کامند ها اینا رو سرچ میکنه توی برنامه کلید های تستی که ممکنه تو پکیج امبد شده باشن چک میکنه. این کیورد ها رو تو کد جاوایی که دیکامپایل شده بگردید دنبالش. اسم ماژولی رو که پیدا میکنه مثلا ای.دات جاوا، دیدید دیگه پروگارد اسمال اینجوری میکنه، دکسگارد هم همینطوره. اونو پیدا بکنید، عین همون تو اسمالی یه فایل به اون اسم ولی به نام ای.اسمالی هست تو همون نیم اسپیس و پکیج.
فایل رو باز بکنید، اسم متد هر چی هست، حتی اگه آفکوسکیت شده مثلا اسمش A، اونجا هم دقیقاً باید اسم A ببینید. معمولا ترتیب جاوا و اسمالی یکیه، یعنی اگه سه تا A میبینید توی جاوا، سومی اگه میخواییم اینجا هم سومی، معمولا اینطور. کنش هم این نگاه بندازید اون کیبورد ها استرینگ. یه چیزی بهتون بگم، هیچ آفکوسکیتوری استرینگ ها رو مبهم نمی کنه. استرینگ ساختارش توی فایل باینری همینه. شما اگه کد نیتیو هم بزنید میتونید به راحتی، اگه ان شاء الله فرصتی بود تو جلسه بعد بهتون نشون میدم چجوری حتی از داخل یه تون فایل نیتیو که اصلا کد میانی نداره میتونید اطلاعات بکشید. بنابراین میتونید حتی استرینگ ها رو با همین دستور گرفت داخل یه تون فایل باینری هم سرچ کنید، چه برسه یه فایل اسمالی. اگه پیدا کردید یه ذره رو متد وقت بذارید. اسمالی یه مقدار چیز عجیب غریبی است، ولی بعد از یکی دو سال آدم راه میفته. بعد که روش فهمیدید چه اتفاقی میفته و اگه مقدار بولین داره برمیگردونه، یه ریترن ترو فالس معمولا کار شما رو راه میندازه. ولی اگه داره کارهای دیگه میکنه باز هم میتونید ببینید نهایتا اون کده که به کد نیتیو تبدیل میشه در زمان اجرا صرف نظر از هر نسخه‌ای که است. حالا دگزگارد نه هیچ آفروسکیتور دیگه 100% اینو پروتکت نمیکنه، وگرنه اصلا مسئله حل شده بود، ولی 100% سخت میکنه. یعنی احتمالاً برمیداره رو دگزمی تأثیراتی میذاره، ولی جلوی یه مهاجمی رو که انگیزه لازم رو داره راست شو بخواهید نخواهد گرفت. من بگم من احساس میکنم تو خیلی از سناریوها، شاید احساس من کاملا اشتباه باشه، فقط من یه لحظه از تریبون استفاده کردم، میگم که احساس من تو خیلی از سناریوها پول دادن بابت دگزگارد اشتباه، چون خیلی هزینه بالایی داره و معمولاً بر اساس تعداد نصب و اینا داره قیمتش هم متغیر میشه. به نظرم اپلیکیشن ما بایستی اینجوری طراحی بشه که داده های حساسی روش نباشه، یعنی مهندسی معکوس به خودی خود بی ارزش باشه. اگه کلید رمزنگاری رو سعی میکنید داخل کد امبد کنید، مطمئن باشید یکی پیداش میکنه. پس بهتر از بیست پرکتیس استفاده بکنید. طراحی خیلی مهمه و آفوسکیتور تاثیر داره، ولی نمیدونم چقدر، احتمالا خیلی زیاد. راست جواب طولانی شد، راستش خواستم دلیلش رو بگم. قسمت آخر این چک کردن سیفتی نت فرمود که سنس سرور چک میشه. حالا یه اپی داریم حالا 70-80 درصدش معمولاً حالا داستان تحریم نخوریم و بند وسطش نباشه. یه 70-60 درصدش آفلاین، یعنی چی الان اون رو استفاده نمی کنیم. و خب وصول این سوی که فرمودید میشه غیر فعالش کنسه و دکتشه کجاست و غیر فعالش بود. آره این که میگید درسته. یه نکته‌ای که وجود داره اینه که اگه اپلیکیشن شما کلاً آفلاینه، ممکنه خیلی این تهدیداتی که اصلا در موردش صحبت کردیم شاید اونقدر در موردش صادق نباشه. من بیشتر چه جور تهدیداتی میگم؟ فرض کنید یه مسنجر مثل تلگرام می‌خوایم نسخه آفیشیال باشه، به خاطر اینکه مطمئن باشیم این اپ با سرور ما که داره حرف میزنه و یه مسیج رو دلیور می‌کنه، این مسیج رو جای دیگه‌ای هم نمی‌فرسته. اگه یه اپ کاملا آفلاینی شاید درجه ریست که البته این اپ کاملا درست نیست، ولی فکر میکنم تو خیلی از سناریو جواب بود. اگر اون چند تا سیگنال کوچیکی که اپ آفلاین شما بعضی وقتا با سرور میفرسته حائز اهمیته، همونجا میتونید این کار رو انجام بدید. میدونم میتونید تو اپتون ریکوست رو قطعش کنید، ولی نکته اینجاست. فرض کنید من یه مثال بزنم براتون، این اپ های رمز پویه، دوباره برگردیم سراغشون. اینا بعضیشون آفلاین درسته، کسی آنالیزشون کرده؟ میدونید مثلا کجا ممکنه آنلاین باشه؟ حتی همش آفلاین نیست، بعضیاش اونجایی که کارتو اد میکنید اونا معمولا اون تیکش آنلاینه، حتی اپای آفلاین، چون میفرسته به سرور بگه یوزر اینو با اطلاعات درست فعال کرد. اینایی که داره میفرسته مثلا این سی دی که با اس ام اس گرفته اوکی یا نوکی، خب این عملیات مهمیه. میدونید چرا؟ چون اگه ریکوست شما دراپ کنید نذارید، اوکی خیلی خوشگل این ور اپ تو یه رمزی هم به شما میده، سویچی که رو کارت داره کار میکنه اونور نفهمیده که شما رمز پویا رو فعال کردید. رمز رو میگیرین، یه مهاجم میدوزده تو فرسی روی سرور، رمز پویا فعال نشده، چون اون تغییری که اونور سم سرور هم هست باید اتفاق میفتاد دیگه. و چون تو این اتستیشن شما این توکن گوگل رو بهش ندادین، اون وریفاید نکرده، نسخه شما رو جعلی میدونه، عملیات انجام نده. ولی این حرف من درست نیست کاملا. درست میگید تو بعضی سناریوها ممکنه مسئله ساز بشه. کلاً به درد اپای میخوره، ماهیت بیشتر آنلاین دارن تا آفلاین. آره من واقعاً بیشتر هدفم اینجور اپا بود. مثلا داستانی پرداختی کافه بازار اند معمولاً. بحث اول شما چک کردن امنیت ساین اینجوری. آره. امنیت خودمون کلاً
سمت نیتیو داریم این کار رو چک میکنیم بله اگه خودمون نباشه بله ولی با آرندیه که انجام شد انجام ندیم داستان کرک میاد وسط این کار تو مموری هم حتی وقتا ما رو میتونم بزنیم بله اگه یه نفر اینقدر خفن باشه بحثی درش نیست یعنی میخوام بگم که سیفتی نت غیر قابل دور زدن نیست یه کتابخونه هستید که کده و میشه اونم دستکاری کرد آره درست میگید اگه یه نفر اینقدر آدم گردن کلفتی باشه حتما این کار میکنه این یه روشیست ببینید یه چیزی از بکنم حالا اینو کلی چندی بار گفتیم امنیت روش 100% نداره مکانیزمای پرونتیو که ما فکر میکنیم پرونتیون همیشه پرونتیو و موثر نمیمونه امنیت مهمترین رکنش مدیریت ریسکه و برای مدیریت ریسک باید ریسک رو کاهش داد جوری که اگر اتفاق بدی هم افتاد توسط شما قابل منیج باشه یعنی چی یعنی به جای 1 میلیون دلار 1000 دلار خسارت ببینید که بگین بابا فرستادم حالا 1000 دلار خسارت دیدم در حالیشون 999000 تا رو جلوشو گرفتم داستان اینه اگه شما اپلیکیشنتون و استتون اینقدر با ارزش باشه بابتش باید بیشتر هزینه کنید و فقط یه دونه اتستیشن کافی نیست خود گوگل هم این رو تحت عنوان آنتی تمپرینگ یا آنتی ابیوز معرفی نکرده اتفاقا من چون فرصت نشد ببخشید من ازش دیگه سریع رد شدم میگه که این رو به عنوان تنها راهکار استفاده نکنید کنار راهکارهای دیگه‌تون بذارید و 100% شما متدای کامپنسیشن دیگری هم نیاز دارید ولی اینم روش مکمل خوبی است و درست میگید 100% است.